مورتال کامبت 2. بعد از موفقیت عجیب و غریب شماره اول مورتال کامبت 2 با گرافیکی بسیار بهتر، حرکات روونتر و طبیعی‌تر و البته کاراکترهای بیشتر در سال 1993 عرضه شد و به قدری طرفدار پیدا کرد که حتی خیلی از طرفدارای قدیمی مورتال کامبت 2 رو بهترین مورتال کامبت تاریخ میدونن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی مورتال کامبت 2. شاوکان اولین بار تو بازی مورتال کامبت 2 به عنوان باس آخر معرفی شد. بازیگر نقش شاوکان تو شماره‌های اول مورتال کامبت یعنی برایان گلن یه بدنساز حرفه‌ای بوده و خیلی هم برای نقش امپراتور آوتورد مناسب به نظر می‌رسیده. اما جالبه که بدونین قدش اونقدرها هم که تو بازی نشون داده میشه بلند نیست. در واقع تو بازی با نرم افزار قدش رو بلند کرده بودن تا از بقیه جنگجوها بزرگتر نشون داده بشه. جالبه که بدونین نسخه سوپر نینتندوی بازی مورتال کامبت 2 برخلاف شماره اول بازی سانسور نشد. تو نسخه هایی که برای آمریکای شمالی و انگلیس عرضه شده بودن، خون و خشونت بازی دست نخورده باقی موند. و اصلا همین باعث شد که نسخه سوپر نینتندوی مورتال کامبت 2 بهترین نسخه بین کنسول ها باشه. اما نکته جالب اینه که تو نسخه ژاپنی بازی سانسور شده بود و خون تو بازی به رنگ سبز در اومده بود. فیتالیتی های نسخه ژاپنی هم اینطوری بود که موقع اجرای فیتالیتی همه چیز سیاه و سفید میشد. تو بازی مورتال کامبت 1 یه باگ تو فیتالیتی جانی کیج بود که سر حریفش رو 2 بار آپرکات میکرد. این باگ به سازنده ها این ایده رو داد که توی این بازی یه فیتالیتی به همین سبک بذارن که جانی کیج سر حریفش رو 3 بار آپرکات کنه. تو بازی اگه بیشتر از 250 تا مبارزه روبروی هم بازی کنین میتونین بازی کلاسیک پونگ آتاری رو آنلاک کنین. مسابقه پونگ هم تا وقتی ادامه داره که یکی از دو طرف به امتیاز 7 برسه. بعدش دوباره برمیگردین به مبارزه. جکس اولین بار تو مورتال کامبت 2 وارد سری مورتال کامبت شد. ایده اولیه این بود که یک کیک بوکسر باشه، نه همکار سونیا تو نیروهای ویژه، ولی احتمالاً به خاطر اینکه زیادی شبیه بلراگ و ساگات از بازی استریت فایتر بود این ایده رو عوض کردن و بهش یه لباس زرد رزمی آسیایی با دستکش‌های فلزی پوشوندن. اما از اونجایی که این لباس بدن عضلانی جان پریش یعنی بازیگر جکس رو میپوشوند عوضش کردن و در نهایت شد همون کاراکتر جکس که تو بازی میبینیم. توی یکی از استیج های مورتال کامبت 2 تا مبارز توی پس زمینه میبینین. اگه دقیق نگاه کنین این دوتا کاراکتر در واقع عین مدل لوکنگ میمونن. یکیش با شلوار حاشیه سبز و اون یکی با افکت آتیش. لوکنگ آتیشی بعداً رسما به اسم بلیز تو بازی های ددلی الاینس و باس آخر مورتال کامبت آرماگدن وارد سری شد. اولین حضور کینتارو تو بازی مورتال کامبت 2 بود. شما قبل از مبارزه با شاوکان به عنوان باس آخر اول باید با کینتارو مبارزه میکردین. به اعتقاد خیلیا مبارزه با کینتارو سخت‌ترین مبارزه با یه ساب باس تو کل سری مورتال کامبته. کینتارو در ابتدا قرار بود فقط جنگجویی باشه که شبیه یه ببره و قرار بوده به جای 4 تا دست 2 تا داشته باشه و حتی اصلا قرار نبوده که بخشی از نژاد شوکان باشه. اما احتمالاً از اونجایی که قرار بوده باس ما قبل آخر یا اصطلاحاً ساب باس باشه باید از گورو ترسناکتر و قوی‌تر به نظر میرسیده. برای همین این ظاهرش رو کنار گذاشتن و فقط ظاهر ببر مانندش رو با نژاد گورو ترکیب کردن و کینتارو رو بهمون تحویل دادن. به دلایل نامعلومی تو کدهای بازی مورتال کامبت 2 یه لوگوی استفاده نشده از بازی WWF یا همون کشتیگج معروف به چشم میخوره. اون موقع شرکت سازنده بازی یعنی میدوی روی بازی‌های WWF هم کار میکرده. شاید اول میخواستن بازی کشتیگج ساخته بشه یا تبلیغ بازی‌های دیگه میدوی رو بکنن. تو نسخه سگا جنسیس بازی ریدن یه حرکت فینیشینگ اختصاصی داره که با یک کد تقلب به اسم فرگالیتی فعال میشه. این حرکت حریف رو به نسخه دودی فرگس مکگاورن یعنی مدیرعامل پروبلم دد که پورت بازی به سگا رو انجام داده بود تبدیل میکنه.
وقتی با کاراکتر کینتارو مبارزه میکنین، وقتی شما رو شکست میده هیچ وقت روی شما فیتالیتی اجرا نمیکنه، ولی اگه با شنگ سونگ بازی کنین میتونین موقع فینیشینگ به کینتارو تبدیل بشین و باهاش فیتالیتی اجرا کنین. برای این کار هم باید دکمه لو پونچ یا همون دکمه‌ای که مشت پایین میزنه رو بیشتر از 25 ثانیه نگه دارین که هم آسونه هم سخت، چون باید تایمینگتون عالی باشه و همچنین در طول مبارزه باید دکمه رو نگه داشته باشین. اولین حضور باراکا تو سری بازی‌های مورتال کامبت مربوط به بازی مورتال کامبت 2 میشه. باراکا در ابتدای بازرگان قابل احترام در دنیای آوتفورد بوده، اما بعد از ابتلاش به یه بیماری مرموز شکل و ظاهرش عجیب و بد ترکیب میشه و در نهایت به خدمت نیروهای شر در میاد و تبدیل به تارکاتام میشه. در اولین حضور باراکا یعنی در بازی مورتال کامبت 2 ظاهرا قرار بود باراکا یه فیتالیتی بسیار خشن داشته باشه که تو شکم حریف رو پاره کنه و دل و رودش رو بریزه بیرون، اما مثل اینکه اون موقع این فیتالیتی حتی با استانداردهای خشونت‌آمیز سری بازی‌های مورتال کامبت هم بسیار خشن به نظر می‌رسیده، واسه همین حذفش کردن، اما این فیتالیتی رو کلاً کنار نذاشتن و در بازی مورتال کامبت 9 برای شخصیت کابال در نظر گرفتن. کیتانا اولین بار تو بازی مورتال کامبت 2 در کنار ملینا و جید معرفی شد. کاراکترهای کیتانا، ملینا و جید تو بازی مورتال کامبت 2 همگی توسط کدلین زمیار شبیه سازی شدن. کدلین زمیار برای اولین بار توسط دنیل پسینا که نقش جانی کیج رو بازی میکرد به ادبون و جان تبایاس معرفی شد. جالب اینه که ادبون و جان تبایاس هم تو همون باشگاه ورزشی کدلین عضو بودن و وقتی تمرین کردنشو دیدن تصمیم گرفتن به کار بگیرنش. ایده اولیه کیتانا به مراحل اولیه ساخت اولین بازی مورتال کامبت برمیگرده که توسط جان تبایاس طراحی شده بود. در ابتدا قرار بود کیتانا یه شخصیت غیر قابل بازی به اسم کیتسونه باشه و همچنین قرار بود کیتسونه دختر شنگ سونگ باشه. اسم شنگ سونگ هم قرار بود شنگ لاو مثل کونگ لاو باشه که ظاهرا یه شخصیت سلطنتی بوده و در نتیجه کیتسونه هم یه شاهزاده باید می بوده. طراحی اولیه کیتسونه اونو با یه بادبزن بزرگ و لباسهای سنتی چینی نشون میداد. شخصیت کلی اون بر اساس شخصیت پرنسس ماداکو از بازی مبارزه‌ای کاراتکا که در سال 1984 ساخته شده بود طراحی شده بود. کیتسونه اساساً قرار بود به عنوان جایزه برنده تورنمنت باشه که خب خوشبختانه این ایده رو رد کردن، چون این ایده که زن رو به عنوان یه شی در نظر بگیری که میشه بردش و مالکش شد خیلی زننده و توهین‌آمیزه. اما از دید داستانی قرار بود کیتسونه تو جریان بازی عاشق لوکنگ بشه و به شنگلاو خیانت کنه. اما وقتی پروسه ساخت مورتال کامبت 2 شروع شد، جان تبایاس تصمیم گرفت شخصیت کیتسونه رو به یه کاراکتر یه مقدار متفاوت تبدیل کنه. وقتی قرار شد شنگ سونگ یه نوچه و زیر دست برای شاوکان باشه، کیتسونه به دختر خونده شاوکان تبدیل شد. در نهایت اسم کیتسونه به کیتانا تغییر پیدا کرد. لیان اسکندی، کریس ردفیلد، جیل ولنتاین، کلر ردفیلد، ایدا وونگ و البته آلبرت وسکر پای ثابت خیلی از شماره‌های فرانچایز رزیدنت ایول بودن و هستن. کاراکترایی که خیلیامون باهاشون عاشق سری رزیدنت ایول شدیم. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 30 فکت جالب درباره شخصیت‌های فرانچایز رزیدنت ایول. در مراحل اولیه